فیلال ما در مکاسار هستم. اینجا که می‌بینید در بک‌گراند یک بسیار خوب مسجد است در نام مسجد کوبا اسم الحسنا 99. یعنی این 99 دونه گنبد داره، شاید اولین مسجد باشه که 99 گنبد داشته باشه و چقدر خوب دیزاین کرده، چقدر خوب طراحی کرده ایره. واقعا دین ما شاید داخل از این مسجد هم برم، اگر ویدیو که دو اشت از داخلش هم ویدیو کنم. وقتی پیش مسجد یا داخل مسجد موری آدم ره خورده آرامش میده دیگه. ما مسافر هسته، بعض وقتا ذهن آدم درگیر است. برم داخل از این مسجد دعا کنم که کل مهاجری که در اندونزیا است انشالله که در منه 12 ماه دیگه قبول شنه بره سر منزل خو. ما هر جایی که مرم که گپ میزنم یگو چیز وشنم زیادتر امو چهره خسته مهاجر واقعا پیش چشمای ما دایی چند شاو همیشه در اتاق بچه ها بودم، در مختلف اتاقات، در جاکرتا بودم، اگر در اینجا بودم قد بچه بودم. داخل از این مسجد آمدم، واقعا داخل از این بسیار خوبشی جور کرده. گنبد است، بلده نماز، این طرف از لیڈیز و طرف از مینز است. این مسجد از بیرون خوب بسیار یک لوکاوری خوب داره، بسیار خوبشی معلوم میشه، لیکن بله ازی بسیار از نکده خوب جای جور کرده دیگه. در بابت از این مسجد که ما شنیدم دیگه مردم چاینا این مسجد بیلد کرده، بلده مردم اندونزیا دیگه واقعا امروز ازیرم خیلی خوبش جور کرده. آقای جلیل در بابت از این مسجد یک خورده معلومات اگه بده، این مسجد کی بیلد شده، کی بیلد کرده، اینقدر هزینه کرده اینجا دیگه اردیم میت گشته بری و در بابت از این مسجد اگر یک خورده معلومات دادی باشه. صحیح است. این مسجد را در سال 2018 و نظر 19 بود که افتتاح کرد و ساختش از 2015-16 به نظرم شروع شده بود، اگر اشتباه نکنم، چون اون زمان ما خودمون تازه هم دادیم اینجا که تازه شروع داد کار ازیره. فعلا سنبول شهر مکاسار هم که است این مسجد، اگر در گوگل سرچ کنی مکاسار اینمی بالا میخوا و در میدان هوایی هم که است یک چیزای خیلی کلانچی گذاشته، نه مثلا نمونه کلانچی. آره دیگه مردم شهر مکاسار و در ایالت سلواسی بیشتر تقریبا میشه گفت که 95% مسلمان است و اینا که است مسجد را بسیار خوبش میسازه، دیزاین خیلی خوبش. نه همین قسم در پیش روی هم یک دونه مسجد دیگه اونجا داریم، نه ما آره خال موریم از بالا خوب قشنگ نشان میدیم به دوستای عزیزون را. یعنی می شهر مکاسار است دیگه که این میمونه پنتای لوساریه و بعضی از ویدیوهای از ما و حیرانی را شاید شما وش کردین که ما اینجا شد که دادیم و یکی از مهمترین روزهای از ما ای بود که ما از حیرانی پرسان کردم اینجا که ما مثلا مذهب از ما فرق کنه، یعنی اینجا باز گفته هیچ مشکل نداره، هیچ مشکل نداره. خب آقای براتی گرامی در بابت از این مسجد خورده معلومات بده، این مسجد کی بلده مردم اندونزیا جور کرده، لیکن ما همینقدر معلومات داریم که خودگون از اونها دیگه چیزا زیاد سلیقه نداره. این رگو کشور دیگه جور کرده یا خودگونی مردم اندونزیا جور کرده؟ آقای سروری عزیزی، اندونزیا در مسجد خیلی زیاد مسجد داره و بیشترین مسجد در دنیا در اندونزیا ساخته شده چون مردم مسلمان اندونزیا مسجد را خوش داره و در شهر هم که همی ایالت سلواسی و شهر مکاسار که اینجا مرکز است دیگه. این مسجد سنبول شه و این مسجد رم که چینایی‌ها ما تاجر شیندم، البته دقیق خبر ندارم که ما کتبی بگیم خیلی دقیق خبر دارم. چینایی‌ها ساخته و وقتی که چینایی‌ها این طرحش دیده بخش از اینا گفته که ما این طرح داره این برای شما میسازیم و او طرفش که یک نه شهرک مور بدین به اصلاح اجازه بدین که ما داخل دریا یک شهرک میسازیم. یعنی داد 20 بوده اینجا. آره داد 20 باز مردم از اونجایی که خیلی مسجد خوش داره گفته که صحیح است شما اگر همچون مسجد برای ما میسازین با این طرح قشنگ مرازی دیگه دولت و گاورنمنت اینا را اجازه ده دیگه. چینایی‌ها ساخته ایره با بودجه چینایی‌ها ساخته شده و در عوض او دور خیلی زمینی بزرگی را گرفته. آره دیگه حال اونجا هم یک شهرک بسیار موفقه که فعلا در شهر مکاسار دی بیست دیگه. اینا خیلی قیمتا خوبه، همه چیز پرفکته دیگه. تمام برندهای دنیا مثلا استارباکس و KFC و مکدونالد و نمی‌فهم تمام رستوران ها و به اصطلاح اونجا یک مدرن چیز برای مدرن خیلی لوکس دیگه. در بابت مردم اندونزیا پرسان کنیم که خصوصا دمی مکاسار یا سلواسی مجارچی که مردم مسلمان زندگی نه، بخاطر که ما تونم هر کدام از اینا چادر در سرش چادر داره. اینا قد یک دیگه خود زیاد مشکل نداره. مرکم در هندوستان و پاکستان و افغانستان اینا زیاد مشکل نداره. اینجا خود بودیست است، هندو است، کریستیان است، رقم چینی است، رقم اقوام اینجا رقم مذهب زندگی نه. مشکلات از اینا چی رقم؟ اینا کدام میشه از منایلیت همیشه سنگر به سنگره یا نه موضع میگره خلاف دیگه نه؟
نه خدا را شکر مردم اندونزیا را آدم میتونه مثال خیلی خوبی بزنه به اینکه اینا چقدر با همدیگه تفاهم داره، چقدر همپذیری داره. یعنی در یک دونه سرک خیلی نزدیک چسبیده به همدیگه بازاختا کلیسا و مسجد کنار همدیگه. آره. و اینا با هیچ مذهب و دین و این چیزا کسته مخالفت و به اصطلاح چیز نداره. اما یگان نفر خیلی کم پیدا میشه که مثلا اینج مسجده او دورش گو یک 500 متریش یک دونه دیسکویه. خب یک زمان ما شنیدم که بله از اون دیسکو یک چند نفر هم داد پیش که اینجا دیگه شما حق دیسکو ندارین که شبانه اینجا مثلا بزن بکوب باشد. نه دیگه ولی مسجد بیش از حد زیاده در کشور و به خصوص در می شهر که مسجد خیلی خوب مسجد باید. یک سوال دیگه، این مردم فقط آل تسنن یا شیعه هم داره؟ اینا اهل تسنن هستن. آره. یعنی شیعه اینجا اجنیه مکاسار یا اندونزیا همیشه وقتی فصل یک فصله ای همیشه بهاریه دیگه نالی شما احساس گرمی رو منی اگرچند دیگه جاها شاید یخ شده باشه منگولیا و بعض جاها یخ شده این جای خیلی گرمیه این همیشه یک فصله این تقریبا آره دو فصل داره، یک فصل بارانی یک فصل خشکه. در اون فصل خشکش هم خیلی خشک نیه، یگان هفته یک دفعه دو دفعه باران میباره و زمانی که بارانی هم اکثرا بارانی نیه دیگه. خلاصه مثلا در هفته یک 3 روز بارانه یا یگان روز آفتابی داره و 2 روز مثلا 2 روز بارانه یک روز 2 روز دیگه آفتابیه ولی بارانی بیشتری میباره دیگه. ولی همیشه یک هوایه تقریبا خیلی بالا پایین نمیشه و همین قسم روز و شب زیاد تفاوت پیدا نه، مثلا شبا کوتاش نه یا روزها دراش نه، از هم چیزا زیاد تفاوت ایجاد نمیشه، خیلی کم میشه ولی در چشم نمیاد. یک سوال دیگه، اینجا مثل پاکستان یا افغانستان یا هندوستان لی مردمی تبلیغیم داره که باید مردم را اینوایت کنه یا پیشنهاد بده که بیاد مذهب ازمو؟ از لحاظ بین چیز اسلامی نه خب، ولی اونم اگر اینوایت کنه همه ایشی در سنی اینوایت منه خب چیز شیعانیه و از کریستیان هم است از مسلمان هم است، کسی هم مخالفت با اونا نداره دیگه. اونا هم به شکل خیلی زیبا و مقبول ما اینوایت منه که هیچ عیبی هم نداره. اگر یک نفر ما را بگه بیاد تو امشا و قدزمو نماز جماعت بخوانم ما رد کنم که ما یا وقت ندارم یا نمرم او تبلیغی قرش نمیه؟ نه امروز که ما در مکاسار هم دادم گفتم از مهاجرین دید و بازدید کنم و امروز اینا گفت که برید تو رو چکر ببرم. خب آدم هر جایی که بره زیبایی های شهر را نشان بده، خوبصورتی اندونزیا را نشان بده، لیکن یہ دو پهلو داره. یک پهلویش که اینجا سالها مهاجرین و برادرای ما زجر کشیده در کشور، در هر جای خوبصورت و بهترین وی قشنگ که بری، اما در دل آدم او است که واقعا اینجا بچه های ما از 14 سال 15 سال جوانی خود را خاک کرده. ایره باید از دو زاویه دید. درسته اندونزیا بلده مردم خود خود بهترین کشور، بهترین آزادی داره و امنیت چی بسیار خوبه، لیکن برای مهاجرین ای با یک جهنم سبز که گفته بود امو رقمه بسیار سخته که یک جوان باید اینجا 14 ساله باشه و اینا لیو 30 ساله شده شه از اینجا بره یا 40 ساله شده از اینجا بره، ای بسیار سخته دیگه. واقعا ما که اینجا مادم این اندونزیا را ما از یک زاویه نمیبینم، از دو زاویه میبینم. یعنی جاهای خوبصورت که آدم بره اینمی چیز در دل آدم دق مخوره که درسته اینجا اگر ارچن خوبی داره، لیکن آدم از دل خو اینجا غمگینه، از دل خو آدم شاد نیه. نمونهش کربلایی صاحبه که از 12-13 سال اینمی جوان مرتکب بود که ماد اینالی مثل از میل کوهن سال شد. کربلایی شاید هر جایی که شما برین اونمو کیف یا اونمو لذتی که شما
15 سال پیش داشتین امو اینالی رفته رفته کمزور شده و ختم شده شاید که این قدر زجر دیده شماره. واقعا آقای سروری جان اگه بهترین جای از زمانی بود که اینمین جزیست افغانی یه جدید راه یافت نمیشد اینمی میگشت تفریقای از ما اینمی چون نزدیک دمی منطقه از ما اینمی حالی که در ندرت تو همین روز که همینجا گشته نفر افغانی روش هیچ کس نیست. هیچ کس نیست. یه جدید اصلا بخی برین شده بخش نفرها مثلا بیرون برج نه کلی میگه باید بری بیرون یک تاب دل هواش نه دیگه ترجمه میده که در اتاق قانونی کوچه قلبی بمونیم ولی اما هیچ همزو نمانده که باید یک جای لذت بود. یعنی بخشش ما برین شده با اصلاح شما. کاملا دقیق گفتی. آقای جلیل تو در 14 سال یا 12 سال یا 10 سال که اینج منده هر رقم سختی و رنج و بدبختی را خود تو اندیده و باقی مهاجرین هم دیده. بله. امیر ما شاهد صحنه هستم که خیلی تظاهرات شد گفته از این مردم که توم دو صحنه بودی. بله. چی چیزا رو پیش چیم خود دیدی؟ چی سختی ها رو دیدی؟ چی جوانا رو دیدی که در چی رنج و غم دست پنجه نرم میکنه؟ بلده دوستا میره که کم روشنایی بدی. بله همین قسم که شما میبینید این خاک قشنگ زیبای کشور خوبیه مردم خوبیه اما خاک وطن ما نیست جا و محل ما نیست. ما اینجا که هستیم مسافریم به اصطلاح بلا تکلیف به سرنوشتی همین باعث میشه که هیچ وقت از همین زیبایی اندونزیا نتونستیم لذت ببریم. برعکس همیشه تظاهرات کردیم همیشه دادخواهی کردیم همیشه در پیش سازمان اونجا خیمه زدیم 24 ساعت اونجا خواب کردیم و صدا بلند کردیم به اصطلاح کوشش کردیم که از همینجا به یک نحوی رهایی پیدا کنیم بریم در سر مقصد و منزل برسیم. دیگه از زیبایی اندونزیا ما چند جان نتونستیم لذت ببریم چون آدم در بهترین جای هم باشد در یک قصر هم که باشد که وقتی اونجا بلا تکلیف و به سرنوشت باشد و هیچ لذتی از اونجا برده نمیتونه. کاملا آقای جلیل گرامی وقتی که ما در همین سفر اندونزیا را انتخاب کردم فقط دلیل چه نمی بود که ما سالهایی که برادرای از ما اینجا مانده برم از اینا یک دید بازی از نزدیک کنم. بله. درست ما رفتم مختلف جاهای خوب رم نشان دادم. این کان داره ما در اندونزیا یک روز شما مرچکر ببرین یا خودم برم در بالی یا بعضی جای دیگه به عنوان یک ویلاگر ما شاید بعضی جاها رو نشان بدم. اما قصد سفر از ما فقط دیدن شما خوبان بود که ما اینجا مادم شما را از نزدیک دیدم. واقعا از تای دل خیلی خوشحال شدیم وقتی که شما را اینجا دیدیم. وقتی هر کس که ما یادم اینجا به دیدن از ما 10 سال 11 سال وقتی کمی نیست نه وقتی که میتونیم یک از عزیزای از خود را ببینیم اینجا واقعا که خیلی خوشحال میشیم. خیلی زیاد که توصیفش دیگه در زبان نیست. شاید که مردم هزاره یا پشتون یا تاجیک از استرالیا یا از اروپا گاهی اینجا سر میزنه ما شاید جای تفریح بره یا بخشیمو ما این تنها ما نیستیم که بار اولم دوم اندونزیا رو نشان میدیم دیگه از ما که در پیش خیلی کسام ده از ویدیوهای از ما از جاهایی که ما مارم امیدوارم که یک مهاجر یا یک برادرای از ما غلط برداشت نکنه. ما به عنوان یک یوتیوبر ما اردو زاویه را میسنجم. درست ما شاید جای توریستی رم نشان بدم به عنوان یک ویلاگر لیکن و ما اینجا مردم خود رم نشان میدیم که سالها مردم ما 14 سال یا 25 سال که نفر در میناردو است جوانی زنا خاک شد اینجا و این چیزا را ما کوشش من در تصویر بکشانم. درسته که شاید که این ویدیو از ما درد یک مهاجرم شاید کم نکنه لیکن خب یکی در دوستا که شاید مهاجر اندونزیا از یاد رفته توسط ویدیو از ما که یک نفرم اینا را از یک زاویه ببینه که یک روز یک تلفن کنه یا یک دوست داشته باشه یا یک همشیره داشته باشه یا یک برادر داشته باشه یا یک عاقل ولد داشته باشه که یک روز از اینا خبر بگیره هم اینمی یک دستاورد کلان است برای از ما دیگه. جانم هستین ویدیو از ما را ببیننده باشید. آقای جلیل اگه اشتباه نکنم اینمی جایا شاید از گرانترین جاهای مکاسار باشه. بله اینمی جای را که هست چپی ای میگه اینجا خب آره دیگه اینجا که هست خیلی جای قیمتیه و مردم فری میتونه باید از امی فضا لذت ببره خب ولی کافه هایی که اینجا هست رستوران هایی که هست اینا رستوران ها بسیار رستوران های خوبیه و قیمتش بالایه دیگه. مو گو خیلی تا که گو کسی که همونجا دستش باز باشه خنجرش که می نان مخری دیگه معلومه که حسابی قیمتا بالایه. آره
آقای جلیل اینجا بعضی اتاقا که معلوم میشه یا هتلای معلوم میشه اینا مثل گست هاوس اللي مردم شام نیزی میشه یا ای فقط بلده نانخوریه؟ اینجا خو رستوران ها و کافه ها که چیز بلده نان خورده و غذا خورده و بخش هضمی چیزای دیگه نه. اینجا میگه که تیمو یعنی ملاقات. آره ولی اونو دور یک آپارتمان است که یک آپارتمان را حالی ما و شما میتونیم ببینیم اونجا که اصلا میتونی برای اینکه شاو بشینی، برای اینکه بتونی همراه فامیل اونجا اینجا این گنب میگه که بتونی شاو بشینی نه استیک کنی دیگه اینمی آپارتمانه. ظرفیت هم خیلی بالاه، به نظرم تا 1000 نفر شاید جای بیده داخل خود. آره آقای جلیل سرمایه گذاری زیر از خودی مردم اندونزیا یا که اگون دیگه کشور هم ده اینجا سرمایه گذاری ده؟ سرمایه گذاری ازی بیشتر مردم چیناییه. مردم چینایی در اینجا بخش سرمایه گذاری زیاد هم ده و اکثر تجارت های خیلی مهم در اندونزیا هسته مردم چیناییه. دیگه اندونزیا قنجقه چین هم خیلی رابط خوبی داره، حتی در سال نو چینایی که هسته اینا تعطیل اعلان مونه، اون مقدر ریلیشنشیپ خوبی با اونا داره. فیلال ما در مکاسار هستم امروز که اینجا ما هتل گرفتم. امی هتل را نشان میدم در مکاسار. اگر اگروز از برادرایزمو افغانستانیا اینجا اگر آمد این هتل نشان میدم که در چند است و چطور هتل امین گردید اینجا باز مایر در شارت نشان میدم. خب مکاسار یا اندونزیا هر جایش جایای زیبا قشنگ داره، مردمش خوبه. but unfortunately متاسفانه که بلده مردم ما اینجا در نام جهنم سبز و نام برده میشه، یعنی که مهاجر اندونزیا، کسایی که از سالها اینجا منتظر بوده. بسیار جوانا جان شیرین خواست دست داد، دهن خودکو کرده، خودکشی کرده، خودسوزی کرده. این چیزا هم در این ملک صورت گرفته که مردم ما را اینجا بسیار زجر داده، تورچر کرده، عذاب کرده. از او خاطر که آدم اینجا مایا دیل آدم زیاد نمیشه که جاهای زیبا و لوکس زیر برو ویدیو کو اکسپلور کو در مردم نشان بده. به خاطر این ملک یا این جای توسط یونایتد نیشن مردم ما را اینجا از سالها نگه داشته. از سالها یک زوج از همدیگر دور بوده، از سالها یک پدر از بچه دور بوده، از سالها یک پدر از دختر خود دور بوده. 15 سال، 14 سال، 12 سال عمر یک انسانه. وقتی ما در اندونزیا آمدم این چیزا را ما از هم که دل حس کردم که 12 سال، 14 سال چقدر سخت است که در یک جای آدم تیر کنه و وقت طلایی خود را، جوانی خود را اینجا خاک کنه. بسیار مشکله. در اندونزیا ما آمدم بسیار افسرده شدم، بسیار دق شدم. مردم خود دیدم با یک چهره خسته، با یک نومیدی به سر میبره. واقعا ما زیاد دلم نمیشه که ما در جاهای خوب اندونزیا برم ویدیو کنم. امکان داره کم تو از خاطر ولاگ از خود ما یک ریزه پیزه ویدیو کنم، ولی واقعا برای مردم ما اینجا که گفته جهنم سبز سه گفته بود. صرف مردم اسلام نیه، صرف حاضرگان نیه، صرف مسلمان نیه، دیگه 100 نفر هم است. آدمای سومالی، آدمای از افریقا، آدمای از اندیا، تمام آدم است. دل آدم اسم سیزم مگه یار یا بله 2 تا 4 سال فکر مکد آمد کیسز یا قبول شنه نه. از 12 تا 20 سال تمام اینجی کیس قبول نمیشه، زندگی مونه دیگه. اینجی هم زندگی کم سخت تر میشه دیگه. صرف از حاضرم نیه، 1000 کس است. بالکل. دیگه ما فقط دعا میتونیم که خدا کنه این مردم را امی تاریکی شبهایش ترشنه به یک روشنایی، به یک روز نو، به یک کشور نو، به یک ملک نو اینا قدم بگذاره تا زندگی را از صفر نو شروع کنه. بنده فقیر فقط دعا میتونه بلدشم. اینجا که ما هتل گرفتیم، ما هتل را مقریزه نشان بدم. اگر بعضی دوستا آمد اینجا در دیدن مهاجرین، اینمی جای فقط بسیار نزدیک است. در مهاجرین در پایدل لگو 5-6 دقیقه راه. این هتل هم 4 ستاره هتل، قیمت هم بسیار مناسب، شاوی 45 تا 50 دلار است. بسیار لگژری هتل، صبحانه بریکفاست هم است دیگه عالیه. این نام هتل اونهاست هتل است. در ویدیو اینال اینجی مای بله شما اگر شما میخواهید اندونزیا مکاسار بایی، این هتل دیگه رنج منه دیلکس روم داره، پنت هاوس داره، از 5 لگ تا
$1,000,000 5 لک زیاد $50 استرالیان میشه $1,100,000 میشه دیگه. اگر شما $50 الان میخواین زاد خوبه، $100 الان میخواین هم زاد خوبه، دل شما دیگه. $100 سینگل بیډه کوینز بیت برای کسایی که امرای فیملی خمایه یا امرای زن خمایه و بس دو دنه بیډ جدایی که داره او شاوی 45 تا $50 است. ولی ما دمو کوینز رو مزی خوش نیم که بخاطر امامش خوب شنیه. یا دیگه انجینیرینگ اندونزیا یا نه پرده یا نه شیشه میزه، اما ترامامش جای آزاده از دست زو دیگه. وقتی امامونی ایترمونی کدا او تو خونی تمام زمین او گرفت او تید آره مشارجه دیگه. بعد یا جیم مفتم داره، بافی تا 6 بجه صبح تا 10 بجه هم مفته، زاد چیز هم داره، سرویسی لاندری هم داره مفته. اگر زاد لاندری داری مفت نیه، ما $30 دیروز صرف لاندری از ما بود. اگر در دکانی خودی لاندری مت رفتی تقریبا $5 استرالیان میشد، اینجی $30. هتل خود درسته دیگه، هتل سرویس از وا گرانه. بس اینال کی خود داده که اونجی مورد داده که پس با اگه کسی اینجی دوزی منه کالا هزمان نه زی خودی لاندری مت سو میکم خوب درسته خود از آن موشه خوشک منه گیرستو خوب پکیج حالا میره گیرستو کم که من دسته بس آپشنی سیفه دیگه. بیا باری هتل گیره شما نشان بدی، اون هست هتل ماکاسار. Let's go to hotel Unas Makassar, Indonesia. بسیار یک لوکس ریسپشن داره and let's go. اینجا یک ریزه کافی شاپ هم داره، آدم اگه تا اگر کافی میل کنه و اینجا منگرنید یک ریزه کافی شاپ هم است. دین لیتس گو که ما روم شما را نشان میدم. واقعا هتل چی بسیار صاف است، از اینجا بسیار قشنگ ویو هم داره. از اینجا که تو خونی بسیار قشنگ ویو زیبا هم داره. سامانا کم تیده دیگه اینجی بچه ها داره ایدیت که داره یه اینجی منگرنیم که از everything 100% اوکیه. این جایی که میتونه دن بیشه جای قشنگ و چای سوزی جلیل هم یک شده. اینجا ما داره ایدیت که داره ایم and the main point. اما اتاقش بسیار رومانتیک، بسیار قشنگ و زیباست. اتاقش صاف سوترا دبل بیت منتها ای جایی که زیادتر بلده کپل یوز میشه. روز اول که ما اومده یک 2 بیت والا گرفته که ما 2 نفر است و امروز گفت که او آنلاین بوک شده بسیار گاه یک ماه پیش ما روم چنج کن. باز اینی یک بیت والا که ما گرفته ای گیران بود، ای $115 بود. اینی سینگل بیت شکسته. ای اتاقش یک خود لکزریه زیاد خوب شه. اینجا بسیار خوب ویو داره، ویوش بسیار قشنگ است و اینالی ما شما را نشان میدم بیت دیره و امامش را. اگر در مکاسار شما آمدین ضرور کنجگه جلیل کانتکت کن که جلیل کل جای را بلده. جاهایی که مردم مهاجرین ما میشه از این سالها منتظره او جای را مبرا شما را نشان میده. قد مردم دید باز دید کن و اینجا اتاقم پیشلو بلدشم ظرف مونه و
جلیل بگیرین جاهای چکر جایش هر جایی که ما رفتین جلیل خبر است که کجا کجا شما را ببره چکر یک وقتی بسیار قشنگ و طلایی جور میشه بلدشم لیکن آدم اگر تنها باید زیاد زبون چم بلد نباشه و گفته از مردم که چکر جای هم بلد نباشه بلدی آدم میخورده بورینگ تیر میشه دیگه. امرای جلیل یک بسیار یک بچه صادق بسیار یک آدمی خوب است. یک روز انشالله بلدشم انگی از مو بری از مو کسته شاید یک بریانی یک قابلیم جور کنه شوروا جور کنه برین نوشیجان کن و برین چکرهای خود دین از اندونزیا لذت ببرین و اندونزیا را آدم باید دو چشم نگاه کنه یک از زیباییشی یکی به نام جهنمی سبز که میگه بلده از مو مردمی که اینجا سالها جوانای مو جوانی خود را خاک کرده از او زاویه هم آدم همیشه وقت ببینه ایج وقتی مردم را اذیت خوری نکنه. اگر مالی حالات کمک نمیتونست قنجقش امو ار دوست و شنختن دوال که داره هفته یک دفعه تماس بگیره یک لحظه بندار کنه که تا امو مایند یا اوش از اینا دیگه طرف شنه. امیدوارم که گرفته باشین. مطلبه